الو، اون پراداکس فکر رو بذار کنار. بابا دور رنگه، مشکلی نداره، اوکیش میکنم. سلام آقا، خسته نباشی. سلام. من میدونم دیر وقته، میتونم با دوستان بیام سفارشم میدی؟ ببین من مشکلی ندارم، ولی ساعت 12 گذشت من بیام به شما بگم آقا پاشید جمع کنید بری، شما بر نداری بگی تو خره کی، ما اینجا پول دادیم و ساب کافه ایم و فلانه و اون وسط لابلا یکی سوسکی بره زنگ بزنه اماکن پاشه بیاد اینجا و جواز منو پلم کنن و بعد صبح من پاشم برم اماکن، رئیس اماکنم که بیرم یه ما برای من پلم بزنه و مجبور بشم کارگرم رو اخراج کنم و کافم بسته شه و ضرر کنم و کافه رو جمع کنم و بعد بی پول بشم، بیکار بشم، بیافتم تو دامن اعتیاد و 3-4 تا مرد پیداشن گلریزون کنن آقا بیا اون پیدا کنن گلریزون کنن منو در بیارن. بعدش من برم دوباره پول جمع کنم و کافه بزنم و بعد بردارن دوباره کافه زدم بیای تو بشینی اینجا بگی من بعد 12 و فلان و ای بابا من خوار